یو گایز زهرمار بچه ها، امروز اومدیم با یه میم بسیار ترند که میگن از سال 2027 ویدیوش پخش شده و الان که در واقع 24یم داریم میبینیمش. همونطوری که دیدین این شبیه چجوری بهتون بگم عقاب چیه، خرس قطبیه، ولی هر چیزی که هست توی قطب جنوبه 100%. به گفته بعضیا این میم از سال 2027 لو رفته و الان که ما تو سال 2024یم داریم این ویدیو رو میبینیم. بعضی از مردم میگن که این فقط یه میمیه که هوش مصنوعی ساخته. جالبی داستان اینجاست که این فقط یه دونه فیلم نیست، یعنی نزدیک 400-500 تا راحت میشه که شخصیت ها با هم دیگه فرق میکنن. اون هیولای با یه هیولای دیگه فرق میکنه، یا اون انسانی که بغلش وایستاده با انسان قبلی خیلی فرق میکنه. این میم انقدر ترند شد که اومدن بازیش هم ساختن. یا حتی مسخره بازی هم انجام دادن با این میم. سال 2027 قراره چه اتفاقی بیفته؟ اونم توی قطب جنوب. روی این میم یه آهنگی وجود داره که دقیقاً به خود ویدیو میخونه، یعنی انگاری این ویدیو با این آهنگ با هم دیگه از سال 2027 اومدن. شنیدین؟ هم ترسناکه و هم باحال، ولی خودمونه واقعا ترسناکه. خب گایز، این بود ویدیو امروز ما. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و لایک رو بزنید، زانگوله رو روی آل بذارید و ویدیوی بعدی ما براتون بیاد. خداحافظ.